ساعت 6:30 بامداد به وقت لندن، 9 بامداد به وقت تهران. صبح همه شما شنوندگان عزیز بخیر. خدمت شما هر کجایی که هستید سلام میکنم. امیدوارم حال و احوالتون خوبه و این بامداد چهارشنبه رو به خوشی آغاز کردید. 11 ماه میلادی ژوئن، 21 خرداد ماه. این پادکست صبح بخیر من تو هست که با سرخط خبرها آغازش میکنیم. کشورهای عضو شورای حکام علیه برنامه هسته‌ای جمهوری اسلامی قطعنامه‌ای رو حاضر کردن که قرار امروز به رأی گذاشته بشه. جمهوری اسلامی تهدید کرده که پاسخ خواهد داد. دونالد ترامپ در آستانه مذاکراتی که قرار هست برگزار بشه گفته که جمهوری اسلامی تهاجمی تر شده. و از کاظم صدیقی خواهیم شنید، امام جمعه تهران، که در واکنش به دستگیری فرزندانش گفته با قوه قضاییه همکاری میکنه تا حقیقت کشف بشه. همه اینها و بیشتر در همین برنامه. خب صبحتون بخیر، امیدوارم حال احوالتون خوب باشه. دیروز با امیرعلی که تهیه میکنیم برنامه رو و کمک میکنه که پخش بشه داشتیم میگفتیم که شاید بشه هر روز صبح رو در واقع با یک موسیقی آغاز کرد، ولی نمیدونم چرا ما فراموش کردیم که از ایران هستیم و ایران این روزها خبر خوب داشتن ازش، اونم صبحها، کار سختیه. نشان به نشان این خبر که قرار هست براتون الان بگم. متاسفانه عباس کورکوری، معروف به مجاهد کورکور، شهروند اهل ایزه که جمهوری اسلامی او رو در پرونده کشته شدن کیان پیرفلک متهم کرده بود، متاسفانه چند ساعت پیش اعدام شد. خبرگزاری قوه قضاییه حکومت این خبر رو منتشر کرده و از مجاهد کورکور به عنوان از عوامل اصلی ناآرامی‌های سالهای گذشته در شهرستان ایزه یاد کرده. مجاهد کورکور در زندان شیبان اهواز محبوس بوده. دیروز شماری از فعالان حقوق بشر و کاربران شبکه‌های اجتماعی هشدار داده بودند که مجاهد کورکور ممکن هست اعدام بشه. گزارش شده بود که خانواده‌اش رو فرا خونده بوده جمهوری اسلامی و بله متاسفانه اعدام شد مجاهد کورکور. از سوی قوه قضاییه مجاهد کورکور به عنوان یکی از عوامل تیراندازی در ایزه در 25 آبان 1401 معرفی شده بود و در تجمعات اعتراضی اون روز ما میدونیم که 7 نفر از جمله کیان پیرفلک 9 ساله کشته شد. اعدام آقای کورکور همزمان شده با روز تولد کیان پیرفلک. خانواده پیرفلک البته بارها این اتهامات را رد کرده بود. حتی پدر کیان پیرفلک آمده بود و گفته بود که هیچ شکایتی از مجاهد کورکور و بچه‌های ایزه نداره و نخواهد کرد و کلا این اتهامات رو رد کرده بود. میدونیم که آقای کورکور رو در آذر 1401 بازداشت کردن. دادگاه انقلاب اهواز در فروردین 1402 او رو به اعدام محکوم کرد. این حکم یک بار در دیوان عالی جمهوری اسلامی رد شد، اما یک شعبه هم‌ارزش اومد دوباره آقای کورکور رو به اتهام محاربه و افساد فی الارض به اعدام محکوم کرد. نهادهای مدافع حقوق بشر بارها گفته بودند که این محاکمه و اعترافات اجباری زیر شکنجه بوده که بی اثر بود. به هر حال آقای کورکور رو اعدام کردن. نگار کورکور، خواهر مجاهد کورکور، میدونیم که در همین فروردینی که گذشت در حالی که به تازگی
به آلمان رسیده بود بر اثر بیماری سرطان درگذشت. متاسف هستم که مجبور شدیم بامداد امروز رو با یک خبر تلخ آغاز بکنیم. اما در خبرهای مرتبط با مناقشه هسته‌ای حکومت و جهان، در نخستین ساعات بامداد امروز خبرگزاری فرانسه گزارش کرده که آمریکا و 3 کشور اروپایی پیشنویس قطعنامه‌ای را علیه جمهوری اسلامی به شورای حکام آژانس بین‌المللی انرژی اتمی ارائه کردند. دیپلمات‌های غربی به خبرگزاری فرانسه گفتند که تهران به دلیل عدم پایبندی به تعهدات هسته‌ایش در واقع با این قطعنامه روبرو هست و هدف این قطعنامه افزایش فشار بر جمهوری اسلامی هست. قرار هست که تا چند ساعت دیگه عصر امروز در واقع رأیگیری درباره این قطعنامه انجام بشه. نسخه از پیشنویس این قطعنامه در اختیار خبرگزاری فرانسه قرار گرفته و در اون گفته شده که جمهوری اسلامی به نقض تعهدات خود در چارچوب پیمان منع گسترش سلاح‌های هسته‌ای متهم شده و خواستار اصلاح فوری این وضعیت شدن. اروپایی‌ها در این متن همچنین با تأسف عمیق آمده که تهران با وجود درخواست‌های مکرر شورای حکام و فرصت‌های متعدد از همکاری کامل با آژانس خودداری کرده. در پیشنویس این قطعنامه همچنین اومده که ناتوانی آژانس در ارائه تضمین مبنی بر صلح‌آمیز بودن برنامه هسته‌ای جمهوری اسلامی سوالاتی رو مطرح کرده که در حوزه صلاحیت شورای امنیت سازمان ملل متحد قرار داره. با بیرون آمدن این پیشنویس حالا بیش از گذشته احتمال میره که پرونده جمهوری اسلامی به شورای امنیت سازمان ملل متحد بره. در این متن آمده که همکاری کمتر از حد مطلوب تهران باعث نگرانیه و به ویژه به عدم ارائه توضیح درباره منشأ مواد هسته‌ای یافت شده در سایت‌های اعلام نشده هسته‌ای جمهوری اسلامی اشاره شده. شب گذشته در گفتگوی ویژه خبری اسماعیل بقایی سخنگوی وزارت خارجه حکومت اسلامی از پاسخ به این سوال که در صورت صدور قطعنامه توسط آژانس بین‌المللی انرژی اتمی واکنش جمهوری اسلامی چه خواهد بود تفره رفت. بشنوید. امیدواریم که بشنویم صدای اسماعیل بقایی رو. ما مجموعه‌ای از توانمندی‌ها و ظرفیت‌ها داریم در حوزه انرژی هسته‌ای که بر اساس نیازهامون تنظیم شده، زمانبندی شده، گزینه‌های مختلف طراحی شده با همکاری سازمان انرژی اتمی به عنوان نهاد تخصصی مربوطه و به نظرم در صورتی که چنین قطعنامه‌ای صادر بشه که همونجور که اشاره کردید احتمالش زیاد هست، حتما واکنش‌های مقتضی اتخاذ خواهد شد. در مورد جزئیاتش من توصیه می‌کنم که اجازه بدید که بعد از اقدام اطلاع رسانی بشه در موردش. پس راجع به اسنپک هم نپرسم که اگر اون اتفاق بیفته بعد واکنش ایران چه خواهد بود؟ این رو ما روشن کردیم، یعنی قبل از در همون زمان که این بحث مطرح شد، در زمانی که آمریکا خارج شد، یعنی در زمان دولت 12 ما رسما اعلام کردیم که یکی از گزینه‌های ما تجدید نظر در عضویت در معاهده منع اشاعه خواهد بود. بله شنیدیم اظهارات اسماعیل بقایی رو. اسماعیل بقایی سخنگوی وزارت خارجه جمهوری اسلامی در پاسخ به این سوال که صدور قطعنامه بر مذاکرات با آمریکا چه تأثیری خواهد داشت هم چنین گفت. همه اینها قطعاتی هستند از پازلی که ادراک ما رو شکل میده. حتما در تعیین شکل‌دهی به مواضع ما، شکل‌دهی به مطالبات ما، نوع نگاه ما به مذاکره تأثیر خواهد گذاشت. در همین حال امواج مدیا گزارش کرده که جمهوری اسلامی قصد داره در صورت تصویب قطعنامه در شورای حکام سایت جدید غنیسازی برپا بکنه. البته مشخص نیستش که منبع امواج مدیا چه هست. هنوز همینطور مشخص نیست که بالاخره مقامات حکومت اسلامی و آمریکا چه زمانی مذاکره خواهند کرد. آنطور که دونالد ترامپ گفته قرار این مذاکره فردا برگزار بشه، اونطور که جمهوری اسلامی گفته قرار هست این مذاکرات روز یک شنبه در واقع برگزار بشه. همزمان جمهوری اسلامی میگه که در حال تهیه یک
پاسخ هست به طرح آمریکا، طرحی که بر اساس گزارش‌ها صراحتاً به حکومت اسلامی گفته شده که اجازه غنیسازی در خاک ایران را نخواهد داشت. اما مجید تخت روانچی، معاون سیاسی وزارت خارجه، در گفتگو با خبرگزاری دولتی ایرنا گفته پاسخ تهران در حال نهایی شدن او. همینطور گفته اروپایی‌ها در صورت قطعنامه باید منتظر واکنش تهران باشند. این اظهارات مجید تخت روانچی. احساس ما این هستش که متنی که ما داریم میدیم، البته عرض کردم هنوز کار داره، یه مدت دیگه زمانی بره تا نهایی شه و بعد در اختیار بذاریم. احساس میکنیم متنی هستش که میتونه مبنا قرار بگیره و اگر اراده سیاسی در طرف مقابل باشه فکر میکنیم که جای کار داره. البته طبیعی است که در هر نوع مذاکره بین المللی شما متنی که ارائه میدی وقتی مبنا قرار میگیره تازه شروع کار هست، یعنی تازه باید وارد مذاکره بشیم. ممکنه مثلا در مورد یک پاراگرافش شما به سرعت کار جلو برین، در مورد یک پاراگرافش زمان بیشتر مصرف بشه. ما به همین صراحتی که در مواضع علنیمون هست در مورد غنیسازی صفر، به همین صراحت هم در گفتگوهای غیر مستقیمی که داریم این موضوع رو مطرح خواهیم کرد و در مورد لزوم ادامه غنیسازی در ایران ادله خودمون رو ارائه خواهیم. یک ادعایی دارن در مورد موضوعی که 20 خورده سال پیش اتفاق افتاده و هیچ نوع عملی در جهت انحراف برنامه هسته‌ای ما از توش در نمیاد. این اذعان خود گزارش آقای گروسی هست. بنابراین مشخصه که داره سوء استفاده میشه از یک آژانس تخصصی سازمان ملل. بنابراین ما نمیتونیم بی تفاوت باشیم نسبت به این سوء استفاده سیاسی که داره از این داستان میشه و اقدام خودمون رو قطعاً انجام خواهیم. بله، اظهارات مجید تخت روانچی رو شنیدید، معاون سیاسی وزارت خارجه جمهوری اسلامی. در همین حال روزنامه حکومتی کیهان، ارگان خبری علی خامنه‌ای، در مقاله مفصلی در شماره امروز خودش به قلم حسین شریعت مداری رافائل گروسی رو عامل موساد خواند و از مقامات حکومت خواست او را به ایران راه ندن. حسین شریعت مداری با استناد به ادعای حکومت مبنی بر دستیابی به اسناد سری تأسیسات هسته‌ای اسرائیل از یک طرف و دسترسی شخصی حسین شریعت مداری به این اسناد، مدعی شده بر اساس اطلاعات به دست آمده رافائل گروسی عامل موساده. حسین شریعت مداری نوشته امروزه با دستیابی حیرت انگیز و تحسین آمیز سربازان گمنام امام زمان به 10 میلیون سند سری و محرمانه از رژیم صهیونیستی کمترین تردیدی باقی نمیماند که گروسی مأمور موساد است. در این مقاله حیرت آور واقعاً حسین شریعت مداری خطاب به مدیر کل آژانس انرژی اتمی نوشته آقای گروسی، چرا باید از لو رفتن اسناد سری اسرائیل نگران و دست پاچه باشید؟ آیا غیر از این است که از افشای وابستگی خود به موساد به وحشت افتادید؟ حسین شریعت مداری نوشته فرمودید که اسناد بسیار محرمانه بوده که به دست جمهوری اسلامی افتاده. از کجا میدانید که اسناد لو رفته از نوع بسیار محرمانه بوده اگر که عامل موساد نیستید؟ این استدلال رو فقط حسین شریعت مداری میتونه بکنه. به هر حال همزمان روز گذشته رئیس جمهوری آمریکا در گفتگو با شبکه خبری فاکس نیوز گفته جمهوری اسلامی در مذاکره هسته‌ای با نمایندگان آمریکا بسیار تندروتر و تهاجمی شده و درخواست‌هایی طرح کرده که برای آمریکا قابل پذیرش نیستش. دونالد ترامپ همینطور میدونیم که در گفتگویی که اخیراً با بنیامین نتانیاهو داشته گفته که هدف واشنگتن از مذاکره با جمهوری اسلامی جلوگیری از ویرانی و مرگ هستش. آقای ترامپ گفته به زودی نتیجه این مذاکرات مشخص خواهد شد. همزمان فرمانده سنتکام اعلام کرده مجموعی از گزینه‌های نظامی رو در صورت شکست مذاکرات هسته‌ای با جمهوری اسلامی به رئیس جمهوری آمریکا و وزیر دفاع این کشور ارائه کرده. او گفته نیروهای سنتکام آمادگی کامل برای اقدام نظامی قاطع علیه جمهوری اسلامی رو دارند. اما همه اینها یک طرف، سخنگوی وزارت خارجه آمریکا تامی بروس دیروز به رسانه‌ها گفته که مذاکره به ایالات متحده با جمهوری اسلامی پیشرفت داشته.
خانم بروس سخنگوی وزارت خارجه آمریکا با اشاره به روند مذاکره هسته‌ای که با جمهوری اسلامی وجود داره گفته هدف از این گفتگوها حرکت به سوی پیشرفت و گفته خبر خوب این است که به نظر میرسد مذاکرات واقعا در حال پیشرفت است و این همان چیزی است که همه ما خواهان آن هستیم. او در پاسخ به پرسش درباره پایان مهلت 2 ماهه‌ای که به جمهوری اسلامی داده شده برای رسیدن به این توافق گفته که تصمیم گیری در این باره بر عهده رئیس جمهوری و تیم مذاکره کننده است. واقعا من دیگه نمیدونم حرف کی رو باید اینجا قبول بکنیم. هم جمهوری اسلامی میگوید که مرغ یک پا دارد، هم آقای ترامپ گفته که جمهوری اسلامی حق غنیسازی در داخل خاک ایران رو نداره و ما میدونیم که این به این معنا خواهد بود که به هر حال دستیابی به نوعی مذاکره کار نوعی ببخشید توافق کار بسیار بسیار دشواری خواهد بود اگر که دو طرف حاضر به عقب نشینی نباشند که به نظر نمیاد هم که تا این لحظه اینطور باشه. به هر حال همونطور که به شما گفتم قرار هستش که مذاکراتی دور ششم مذاکرات ایالات متحده آمریکا و مقامات جمهوری اسلامی به زودی دست کم برگزار بشه. آقای ترامپ گفتن که این مذاکرات فردا برگزار خواهد شد. جمهوری اسلامی گفت که این مذاکرات در روز یکشنبه و در مسقط اتفاق خواهد افتاد. خب صبحتون بخیر. امیدوارم حال و احوال شما یک بار دیگه خوب باشه. دارم نگاه میکنم و میبینم که تعداد زیادی از هموطنان دارن این برنامه رو به صورت زنده نگاه میکنن. خیلی سپاسگزارم از همه شما که لطف میکنید این برنامه رو تماشا میکنید. اگر که در بیرون از ایران هستید، در اروپا هستید، حالا صبح بامداد هست، در واقع در ایران ساعت 9:16 بامداد هست و اگر در ایالات متحده آمریکا در لس آنجلس به ما نگاه میکنید ساعت حالا 10:46 شامگاه روز قبله، یعنی شب سه‌شنبه هستش. به هر حال امیدوارم که خوب باشید. اجازه بدید که پیش از پرداختن به ادامه خبرها نگاهی هم بندازیم به وضع آب و هوا اینجا در لندن. آرزو داشتیم که از امروز آسمان باز بشه ولی ظاهرا قرار نیست این اتفاق حالا بیفته. حالا که با شما صحبت میکنم دمای هوا 14 درجه بالای صفر. قرار هست که از ساعت 2 بعد از ظهر به وقت لندن کمی آسمان باز بشه و ما رنگ و روی آفتاب رو هم ببینیم. در تهران اما امروز قرار هست حد اکثر دما به 30 درجه بالای صفر برسه. حالا که با شما صحبت میکنم در این نخستین ساعات صبح دمای هوا 24 درجه است. در تبریز 20، در رشت 27، در عراق 21، در اصفهان 22، بندر عباس 37، کرمانشاه 25 و عرض کنم خدمت شما که در سایر نقاط جهان در پاریس دمای هوا 15 درجه است بالای صفر، در ملبورن 14، سیدنی 17، در مونتریال و تورنتو هر دو 15، در واشنگتن 20 و در لس آنجلس دمای هوا 18 درجه است بالای صفر. به لس آنجلس باز خواهیم گشت به خاطر اینکه خبرها همچنان آنجا داغ است. اما پیش از رفتن به آن بخش جهان اجازه بدید که بریم سراغ پرونده‌ای که از پارسال خبرساز شد، از 2 روز پیش بسیار خبرساز شد. حتما خاطرتون هست که به شما گفتم که کاظم صدیقی امام جمعه موقت تهران فروردین پارسال خبر آمد که ایشون هزاران متر زمین رو خواستم بگم زمینخواری کردن، خوردن. اتهام زمینخواری به او وارد شد. در واقع این آقا حوزه علمی خصوصی داره. این حوزه علمی زمین وقفی داشته. این زمین متعلق شده بوده به اون حوزه. حالا اینو گرفتن بردن یک مؤسسه شرکت خصوصی زدن، زمین رو زدن به نام خودشون و پسراشون و عروسشون و امثالهم. خب خیلی خبرساز شد. قاسم این آقای صدیقی کاظم خان آمدش و گفتش که خبر نداشته، بردن به زور امضا کرده، نمیدونسته چی رو داره امضا میکنه. گفت مردم به خاطر اتهاماتی که به او زده شده بسیار ناراحت شدن، دل مردم شکسته از اینکه امام جمعه تهران رو دامنش رو لکه دار کردن و امثال هم. گفت مردم میرن براش گریه میکنن. حالا 2 روز پیش تایید شد که پسران این آقای امام جمعه تهران که میدونیم گماشته خامنه‌ای هم هست، به اتهام زمینخواری و فساد گسترده مالی دستگیر شدن. خب دیروز غلام حسین محسنی اژه‌ای که میشه رئیس قوه قضاییه حکومت در یک کنفرانس خبری با 1000
حیله و پیچ در پیچ و استفاده از صفت‌های مختلف و مقدمه چینی سرانجام این خبر رو تایید کرد. بشنوید. ما باید هم از مجموعهمون صیانت کنیم، هم از فرفردمون صیانت کنیم، هم از خودمون صیانت بکنیم. سروران عزیز، همکاران گرامی، باید وقت بگذاریم برای مجموعه هامون، برای زیر مجموعمون. الان مجموعه قوه قضاییه به یک معنا خانواده ما هستند. ما هم به خانواده کاریمون باید وقت بگذاریم، مدیریت کنیم، مراقب همدیگه باشیم. هم به خانواده فردیمون و شخصیمون باید وقت بذاریم. وقت نگذاریم بعدها با مشکل مواجه میشیم و بعد وقت بیشتری رو باید بگذاریم برای جبرانش. بنابراین باز میخوام تأکید کنم نسبت به این موضوع که ما نسبت به زیر مجموعه اکتفا نکنیم به دستگاه‌های نظارتیمون. اونا وظیفه دارن به کار خودشون انجام بدن، اما ما هم هر کدوم به خصوص هر مدیری در هر سطحی که مدیریت داره به زیر مجموعه خودش توجه کنه، صیانت کنه، حفاظت بکنه. اگر یک جایی می‌بینیم داره مثلا فرض کنه یک اشکالی پیش میاد، یک لغزه پیش میاد، یک نقصی وجود داره، همونجا در هم مرحله اول سعی کنیم رفعش کنیم، تذکر بدیم، پیشگیری بکنیم، نگذاریم. و همینطور در مسئله خانوادگیمون و شخصیمون. امروز واقعا دشمن به طرق گوناگون وارد میشه برای ضربه زدن. بله، صحبت‌های کاظم غلام حسین محسنی اژه‌ای بود، رئیس قوه قضاییه جمهوری اسلامی. حالا امروز دوباره روزنامه کیهان یه مطلب مفصل چاپ کرده. تیترش اینه: خود حاج آقا دارن پیگیری میکنن مطمئن باشن که وضع رسیدگی به پرونده فساد مالی و زمینخواری پسرانشون به دقت داره انجام میشه و بسیار هم تشکر کردن از ایشون و گفتن که مواظب باشیم کاری نکنیم که جریان‌های مختلف سوء استفاده بکنن. روزنامه کیهان به نقل از سخنگوی قوه قضاییه نوشته حاج آقا صدیقی صراحتاً گفتند که تابع قانونن و هیچ گونه پیگیری در خصوص منسوبین نداشتند و گفتند حاضرند برای روشن شدن موضوع به جریان دادرسی کمک کنند. یعنی وارد جریان دادرسی بشن، کمک بکنن که کسی دخالت نکنه در پرونده های پسرانشون. به هر حال از اون حرفاست. خلاصه خواستم خدمتتون بگم که حاج آقای رئیسی که فوت کردن، حاج آقای صدیقی خودشون پیگیر پرونده زمینخواری فرزندانشون هستن. چقدر سپاسگزارم از همه شما که این برنامه رو به صورت زنده و مستقیم تماشا میکنید و میبینم که دارید صحبت میکنید، نظر میدید و با هم گفتگو میکنید. از استقبال شما که راستش اصلا انتظارش رو نداشتم بسیار سپاسگزار هستم و ممنونم که گوش میکنید. سپاسگزارم کاوه آهنگر که به این برنامه گوش میکنید. حسین جان از شما هم سپاسگزارم. دارم نگاه میکنم چند تا اسم رو عرض کنم خدمت شما که محسن جان خیلی ممنونم، شما هر روز صبح لطف میکنید این برنامه رو زنده تماشا میکنید. حمید جان صبح شما هم بخیر. و میبینم که چقدر هموطنان در مورد مجاهد کورکور، بینندگان این برنامه، شنوندگان این برنامه صحبت کردن، هشتگ مجاهد کورکور زدن، هشتگ فاطمه سپهری رو اینجا گذاشتند. سحر جان برای من نوشته تهران شدیداً طوفانی و بارانی است. جالبه به خاطر اینکه من در وضع آب و هوا ندیدم این رو، اونطور که به هر حال دست ما میرسه از هزاران کیلومتر دورتر. به هر حال اگر تهران، بله بیننده دیگه هم میبینم که نوشته این رو تهران بارانی شده و سرد، دمای هوا که سرد نبود البته، ولی بارون امیدوارم که کمک بکنه کمی پاک شدن آسمان در ایران. فراجان ممنونم که از لس آنجلس به این برنامه تماشا و دقت میکنید. عرض کنم خدمت شما که گفتم لس آنجلس، ما میدونیم که در چندین شب گذشته، روز و شب گذشته، اعتراضات مختلفی در چندین نقطه از شهر لس آنجلس، ایالت کالیفرنیا و البته چند نقطه دیگر در ایالات متحده آمریکا برگزار شده. خبری که آمده این هست که با وجود استقرار هزاران نیروی ارتش آمریکا در لس آنجلس، هنوز تجمع‌های کوچکتر و درگیری‌های پراکنده بین معترضان و نیروهای پلیس گزارش شده. ما میدونیم دلیل این تجمع‌ها و اعتراضات در واقع اعتراض به بازداشت مهاجران غیرقانونی بود که توسط پلیس
مهاجرت آمریکا آغاز شده بود در جای شهر لس آنجلس و ما میدونیم در ایالت کالیفرنیا و ما میدونیم که اعتراضات از این جهت بود که بسیاری از کسانی که خودشون در این اعتراضات شرکت کرده بودن خودشون مهاجران غیر قانونی بودن. در خبرها آمده بود، در تصاویر آمده بود که برخی از این معترضان که در بینشون آمریکایی هم بوده، مهاجران قانونی هم بودن، مثلا پرچم مکزیک رو در دست داشتن. تصاویر آخرالزمانی که منتشر شده بود در میان دود و آتش که مثلا یک معترض با پرچم مکزیک روی یک اتومبیل پلیس که به آتش کشیده شده بود دیده میشد، به هر حال عجیب و غریب بود. به هر حال گفته شده که دونالد ترامپ روز سه‌شنبه در مراسم رژه نظامیان این کشور گفته که اگر با دستور او هزاران نیروی ارتش به لس آنجلس اعزام نمی‌شدند، این شهر توسط کسانی که آقای ترامپ اونها رو دشمن خارجی و خوانده اشغال و نابود می‌شده. آقای ترامپ گفته که یک روز پس از اعزام 700 تفنگدار دریایی و 2000 نیروی گارد ملی اوضاع به نظر میرسه که بهتر شده. البته ما میدونیم که این تصمیم آقای ترامپ با واکنش مقام‌ها در کالیفرنیا روبرو شده بود. ما میدونیم که شکاف عمیقی وجود داره بین مقام‌های دموکرات در کالیفرنیا و دولت آقای ترامپ که از حزب جمهوری‌خواه هست. شهردار لس آنجلس ضمن انتقاد از آقای ترامپ مثلا گفته که برای کنترل ناآرامی‌ها در ساعاتی از شبانه روز قانون منع آمد و شد وضع میکنه که بسیار بسیار عمده هستش آنچه که میگه. قانون منع آمد و شد در لس آنجلس خیلی عجیبه. گوین نوسم فرماندار کالیفرنیا هم یک بار دیگه از اعزام نیروهای ارتش به لس آنجلس شدیداً انتقاد کرده و گفته به پیگیری قانونی علیه آقای ترامپ در دادگاه ادامه خواهد داد. دادستان کل کالیفرنیا هم گفته رئیس جمهور اجازه ندارد فراتر از قانون و غیر قانونی اقدام بکنه. گفتم که شهردار لس آنجلس عصر سه‌شنبه در حضور خبرنگاران و در حالی که رئیس پلیس این شهر هم کنارش بود رسما وضعیت اضطراری در لس آنجلس اعلام کرده و گفته بر این اساس قانون منع آمد و شد در مرکز شهر اعلام خواهد شد و برای چند روز ادامه خواهد داشت. بنابر دستور شهردار لس آنجلس منع آمد و شد در مرکز این شهر از ساعت 8 شب تا 6 صبح اعمال خواهد شد. عرض کنم شهردار لس آنجلس همچنین از دولت آقای ترامپ خواسته که یورش مأموران اداره مهاجرت رو متوقف بکنه. او گفته که من به خانواده‌هایی فکر می‌کنم که برای فرستادن کودکانشان به مدرسه یا رفتن سر کار هراسانند. او گفته شنیده که قفسه‌های فروشگاه‌ها خالی ماندند چون کارگرانی که برای پر کردن و چیدن قفسه‌ها باید سر کار حاضر می‌شدند غایبند. و عرض کنم خدمت شما که شهردار لس آنجلس همینطور گفته که ما باید به تأثیر جامعه مهاجران و نقش آنها در اقتصاد محلی خودمون توجه بکنیم. این اظهارات رو در حالی مقامات کالیفرنیا دارن میگن که آقای ترامپ رد میکنه این اظهارات رو و میگه اقدام آقای ترامپ علیه مهاجران غیر قانونی هست که دارن در کالیفرنیا زندگی میکنن. کالیفرنیا یکی از مهاجرپذیرترین ایالت‌ها در غرب آمریکاست. به هر حال امیدوارم که هموطنانی که این برنامه رو میبینند و میشنوند و مقیم لس آنجلس در ایالت کالیفرنیا هستند سالم باشند و محفوظ از همه این خبرهایی که از گوشه گوشه جهان واقعا به گوش ما میرسه. بله، عرض کنم خدمت شما که میخواستم خدمتون بگم که از چند روز قبل من و تو در کاری که به نظر من بسیار خوب هست و بنا به درخواستایی که شده بود، علاوه بر این که برنامه من و تو هاب رو، برنامه 3 ساعته من و تو هاب رو همه روزه به صورت زنده پخش میکنه، پخش 24 ساعته زنده خودش رو از طریق یوتیوب هم آغاز کرده، البته فقط برای اعضا. ما میدونیم که هموطنان در داخل ایران و جاهایی که زیر پوشش ماهواره یوتلسات هست دسترسی مجانی به رایگان دارن به پخش 24 ساعته برنامه‌های من و تو از طریق فرستنده ماهواره‌ای ما. اما هموطنان بسیاری بودن در گوشه گوشه جهان که مدام میگفتن کاش که من و تو مانند گذشته به صورت 24 ساعته در یوتیوب قابل دسترسی بود. از نظر فنی این کار بسیار پیچیده‌ای هست، از این جهت که بسیاری از برنامه‌هایی که من و تو پخش میکنه نمیتونه
به صورت آنلاین روی یوتیوب هم پخش بشه به دلیل تفاوت‌هایی که در قوانین کپی رایت از نظر پخش ماهواره‌ای وجود داره و پخش یوتیوب، و بسیار هم این حق پخش‌ها گران هستند. به هر حال موقعیتی فراهم شده که این برنامه به صورت زنده بخشی، در واقع یک پخش جداگانه‌ای به صورت 24 ساعته از طریق یوتیوب من و تو در دسترس شما بینندگان قرار بگیره، که من مطمئن هستم کسانی که دوست داشتن به صورت 24 ساعته به برنامه‌های من و تو دسترسی داشته باشن از طریق یوتیوب در گوشه گوشه این جهان میتونن این دسترسی رو داشته باشن. برای اینکه این دسترسی رو داشته باشید باید جوین بکنید به کانال یوتیوب من و تو. یعنی چی؟ یعنی تشریف ببرید به صفحه یوتیوب من و تو، همون جایی که الان دارید این برنامه رو تماشا میکنید، صفحه اولش و بالای صفحه زیر لوگو میبینید که لینکی هست نوشته شده که میتونید جوین بکنید، عضو بشید و با پرداخت حق آبونمان مانند همه تلویزیون های دیگه که در گوشه گوشه جهان تماشاشون میکنید و برای تماشاشون حق آبونمان پرداخت میکنید، برای بقای من و تو هم و دسترسی به محتوا و پخش زنده 24 ساعته من و تو میتونید با جوین شدن به کانال یوتیوب من و تو این دسترسی رو به صورت 24 ساعته داشته باشید. مثلا روی تلویزیونتون بتونید من و تو رو به صورت 24 ساعته تماشا بکنید. بسیار سپاسگزارم که یک صبح دیگر رو هم با ما آغاز کردید. این برنامه هست که ما چند روزی هست که آغاز کردیم که همه روزه از ساعت 6 صبح، 6:30 صبح به وقت لندن، 7:30 بامداد به وقت اروپای مرکزی و ساعت 9 بامداد به وقت ایران آغاز میشه و هدفش این هست که بامداد رو با شما آغاز بکنیم و با گزیده‌ای از مهمترین خبرهای ایران و جهان. سپاسگزارم از همه شما. علی همدانی هستم و تا من و تو خواب که در ساعت 5 عصر لندن، 7:30 شام به وقت تهران پخش خواهد شد و در اون مهمترین خبرهای ایران و جهان رو به محضر شما میرسونیم. روز بسیار خوبی رو برای همه شما آرزو میکنم. رسانه واقعی شما هستید و گزارشگر اولین و تنها پلتفرم مردمی برای انتشار ویدیوهای شما. برای ارسال ویدیو به واتساپ یا تلگرام گزارشگر همین حالا این QR کد رو اسکن کنید.